اخباری از تحولات قیام مردم سوریه. ارتش آزادی سوریه ساختمان فرماندهی ستاد نظامیان اسد را در میدان امویین در دمشق هدف تهاجم خمپاره‌ای قرار داد. رزمندگان در محله الجوبر نیز پادگان متعلق به نظامیان اسد و تجمع نیروهای آن را در نزدیکی منطقه عباسیین با موشک هدف قرار دادند. نبردهای سنگین بین یکانهای ارتش آزادی سوریه و نظامیان اسد در جنوب دمشق در اطراف منطقه البرزه و محله تزامن همچنان ادامه دارد. همزمان رزمندگان ارتش آزادی سوریه پاسگاه و درمانگاه نظامی دیرعتیه و پل شهرستان النبر را به تصرف خود درآوردند. یکانهای ارتش آزادی سوریه در جبهه دیگر در تهاجم به ساختمان امنیت نظامی و مواضع ارتش اسد در اطراف شهر النبر موفق شدند ده ها تن از نظامیان اسد را از پای درآورند. در همین حال خبرگزاری رسمی رژیم آخوندی گزارش داد سفارت روسیه در دمشق هدف حمله خمپاره‌ای قرار گرفت و طی آن چند نفر مجروح شدند. عمار حوری نماینده پارلمان لبنان از جریان 14 مارس با رد اظهارات آخوند روحانی که امنیت لبنان و رژیم آخوندی را به هم مرتبط دانسته بود گفت این حرف به معنی گشوده شدن درهای جهنم به روی مردم لبنان است و ما هرگز نمی‌خواهیم که سرنوشت کشورمان به رژیم ایران مرتبط باشد. وی افزود از شروع دخالت حزب الشیطان در کشتار مردم سوریه درهای جهنم به روی ما باز شده و حوادثی که در لبنان شاهد آن هستیم واکنش به دخالت‌های حزب الشیطان در کشتار مردم سوریه است و انفجاراتی را که در حومه بیروت و در ترابلوس و سفارت رژیم ایران شاهد آن هستیم نتیجه دخالت نظامی حزب الشیطان در سوریه است. رئیس جمهور لبنان میشل سلیمان روز پنجشنبه هشدار داد که اعمال حزب الشیطان صلح را در لبنان به خطر انداخته است. به گزارش خبرگزاری فرانسه او خواهان عقب کشیدن فوری حزب الشیطان از سوریه شد. جنگی که به گفته میشل سلیمان بیش از 120 هزار کشته بر جای گذارده و میلیون ها نفر را آواره کرده است. سفارت عربستان سعودی در بیروت از شهروندان این کشور خواست به دلیل وضع خطرناک لبنان فوراً از این کشور خارج شوند. این تصمیم عربستان سعودی بعد از تبلیغات گسترده رسانه‌های وابسته به حزب الشیطان لبنان علیه این کشور صورت گرفته است. حزب الشیطان لبنان مدعی است که انفجار و فرو ریختن سفارت رژیم ایران در بیروت کار عربستان سعودی بوده است. تلویزیون اسکای نیوز گزارش داد واسق البتات فرمانده شبه نظامیان موسوم به مختار در عراق مسئولیت شلیک 6 خمپاره به سوی یک مرکز از نیروهای گارد مرزی عربستان سعودی را بر عهده گرفت. واسق البتات اوایل این ماه طی مصاحبه با تلویزیون از سومریه گفته بود من افتخار میکنم سرباز کوچکی از سربازان خامنه ای باشم. به آخرین خبر این ساعت توجه فرمایید. بر اثر فشار سازمان‌های حقوق بشری بین‌المللی، عالی‌ترین نهاد قضایی در چین استفاده از شکنجه را به عنوان ابزاری برای اعتراف‌گیری ممنوع اعلام کرد. دادگاه عالی چین اعلام کرد استفاده پلیس و نیروهای امنیتی از روش‌هایی مانند سرما دادن، داغ کردن، گرسنگی دادن یا سوزاندن بدن متهمان به منظور اعتراف‌گیری ممنوع می‌شود. این دادگاه همچنین نهادهای قضایی را ملزم کرده است شهادت‌هایی را که تحت فشار شکنجه اخذ شده اند نپذیرند.